این کار یکی از ساده ترین کارهای قشنگه که میتونین همتون بسازین بدون اینکه نیاز به طراحی یا نقاشی قوی داشته باشه. سلام، من بهنازم. خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدیدمون. امروز قرار با هم دیگه یه پاتریک بسازیم که جا انگشتری هم هست. برای ساختن این کار حتما لزوم نداره که از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. میتونین از گل سفال استفاده کنین چون یه کاریه که در معرض ضربه قرار نمیگیره و میتونین یه گوشه بذارین و نیازی هم نیست به کوره. میتونین از گل سفال هم استفاده بکنین. من از گل سفال دارم استفاده میکنم. اول گل رو ورز میدم و حدودا 10 دقیقه با آب سعی میکنم که بافتش نرمتر و یک دست‌تر بشه. فقط بعدش کافیه که با حرکت دستتون فرم مخروطی پاتریک رو براش در بیارین. وقتی فرم مخروطی رو ساختین میتونین جزئیاتش رو اضافه کنین. با فرو رفتگی که ایجاد میکنین میتونین قسمت پاهاش رو نشون بدین، دستاش رو نشون بدین. اگر خواستین برجستگی ایجاد کنین یه مقداری گل یا خمیر اضافه تر به کارتون اضافه میکنین و به این صورت که میبینین محو میکنین و فید میکنین تو کارتون و اینجوری برجستگی اون قسمت رو ایجاد میکنین. اینجا میتونین انگشتراتون رو تست کنین. اگر جاگیریش مناسب بود میتونین یه مقداری کشیده تر هم بکنین. فقط در نظر بگیرین کشیده کردن بیشترش این مقداری از شباهتش به پاتریک کم میکنه که اشکالی نداره و خود پاتریک اصلی مقداری کشیدگیش کمتره. من متاسفانه قسمت ریکورد ضبط کردن در واقع وصل اتصال چشم ها رو نتونستم ضبط کنم و فکر میکردم ضبط شده ولی ضبط نشده. ولی اتصال چشم ها دقیقاً مثل روش های قبلیه که توی جلسات قبلی یاد گرفتین. 2 بیضی دایره رو خراش میدین، چسب گل میزنین و وصلش میکنین به بدنه کارتون. اطرافش هم یه کوچولو فید میکنین. بعد یه نایلون رو کارتون بکشین. کارتون چرمی نمیشه بعد از 2-3 ساعت. میتونین یه مقداری فرو رفتگی ها و تراش های بیشتری براش ایجاد کنین، ظرافت کارتون رو بیشتر کنین، تمیزکاری های نهایی رو انجام بدین. بعد یه لایه دیگه با ابر و آب تمیزش کنین و بذارین 1 روز خشک بشه. بعد با رنگ اکریلیک قرار نقاشیش کنین.
برای اینکه ترکیب رنگ‌ها رو بشناسیم اول باید سفید رو با یه مقداری صورتی، با یه مقدار قرمز کادمیوم و یه مقداری زرد یه گلبهی روشن ایجاد بکنیم. میتونید یه مقداری سفید بیشتر بزنید تا گلبهیتون روشن‌تر بشه، تا فرم بدن در واقع رنگ پاتریک رو بتونین ایجاد بکنید. رنگتون باید رقیق باشه. میتونید برای شلوارش هم یه کوچولو زرد رو با سبز ترکیب کنین که یه زرد فسفوری بهتون میده و بعد شروع کنین به حالت رقیق یه زمینه اولیه از کارتون رنگ میکنین. وقتی زمینه خوش شد یه لایه دیگه دوباره رنگ میکنین تا پوشانندگی بده و زمینه بدنه کار کاملا یک دست بشه. اگر دیدین که خیلی صورتی و گلبهی شده میتونین یه مقداری درصد قرمز بیشتری بزنین که بدن گل صورتی پاتریک نزدیکتر باشه. اینجا وقتی با حوصله نقاشیش رو انجام دادین یه دورگیری با مشکی برای دستش و دور چشماش میتونین انجام بدین و جزئیات لباسش رو با بنفش روشن میتونین ایجاد بکنین براش. وقتی که آماده شد یه لایه باید وارنیش بزنین رو کارتون. دلیل اینکه وارنیش میزنین هم باعث میشه که رنگ شما تثبیت بشه اکریلیکتون، هم براقش میکنه. این الان بعد از وارنیش هست و بعد از 1 روز شما میتونین استفاده کنین. امیدوارم از آموزش امروز کلی لذت برده باشین. یادتون نره که چنل منو سابسکرایب کنین، برای دوستاتون بفرستین، حمایت کنین از ویدیو تا منم انگیزه و انرژی بگیرم. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.